سلام دوستان عزیز، بازم به یکی دیگر از ویدیوهای آموزشی ما از چنل کیهان تک به لسان دری خوش آمدید. در ویدیو امروزی برای شما نحو غیر فعال کردن ویندوز اپدیت رو برای شما خواهیم گفت. خب ما از چند طریق میتونیم که ویندوز اپدیت خود را غیر فعال بکنیم. خب اول ما چی نیاز داریم تا ویندوز اپدیت خود را غیر فعال بکنیم؟ خب بعضی اوقات نیاز میشه تا شما سافت در کامپیوترتون اینستال کردین که کامپیتیبلیتی همراه با اون ورژن ویندوز شما داشته باشد. خب اگر شما نمیخواهید که ویندوز شما دوباره اپگرید شود و مو کامپیتیبلیتی همراه با سافت از بین بره، پس خوب است شما ویندوز اپدیت را غیر فعال بکنید. خب اگر شما گاهی متوجه شده باشید که از قسمت ستینگز کامپیوتر شما از قسمت بیاین و بالای ستینگز کلیک بکنین و در قسمت اپدیت اند سکیوریتی بیاین، از اینجا هم شما شاید ویندوز اپدیت را غیر فعال کرده باشین اما باز هم ویندوز شما اپدیت شده. مثلا ما در قسمت ادوانس آپشنز اگر ما بیایم در قسمت مکمل آپشن را ما غیر فعال کردیم، یعنی به این معنی که ما میخوایم که ویندوز اپدیت خود غیر فعال بکنیم اما باز هم غیر فعال نشده و ببینید که ویندوز ما امروز تا ساعت 1:49 پی ام هم ای اپدیت شده. و بعضی اوقات نیاز میشه چون شما وقتی که ویندوز اپدیت میکنین اکثر وقتا ریستارت میشه و بسیار وقت میگه تا ویندوز اپدیت به شما انستال میشه. ممکن در اون وقت شما کار بسیار عاجل داشته باشین و یا به هر دلیلی که شما میخواین ویندوز اپدیت را غیر فعال بکنین. خب این از دو طریق میشه که شما ویندوز اپدیت کامپیوترتان را غیر فعال بکنین. از طریق گروپ پالیسی باید شما غیر فعال بکنید و همچنین از طریق سرویس. اگر شما از دو بخش ویندوز اپدیت را غیر فعال بکنید، باز دیگه ویندوز شما به شکل خودکار اپدیت نمیشه تا که شما خودتون بخواید که ویندوز را اپدیت بکنید. خب میایم ما میریم ویندوز اپدیت خود را غیر فعال میکنیم از طریق همین دو بخش. خب قبل از اینکه بریم ویندوز اپدیت را غیر فعال بکنیم فراموش نکنید که کانال کیهان تک را سابسکرایب نموده و از قسمت پایین گزینه بل آیکون را هم فشار دید و گزینه آل را انتخاب بکنید. من در قسمت ویندوز در قسمت تایپ میکنیم که gpedit.msc و انتر میکنیم. بعد از من در قسمت کامپیوتر کانفیگریشن دابل کلیک میکنیم و من در قسمت ادمنستریتیو تمپلیتس دابل کلیک میکنیم. من از قسمت ویندوز کامپوننتس و در قسمت که آمدیم میایم ویندوز اپدیت. در قسمت پایین در قسمت ویندوز اپدیت است، بالایش دابل کلیک کنید. خب در قسمت ما میایم کانفیگر اتوماتیک اپدیتس بالایش ایره پیدا میکنیم و بالایش دابل کلیک میکنیم. خب در قسمت این نشست not configured یعنی بخش not configured انتخاب است، ما میایم ایره انیبل میکنیم. بعد از اینکه ما ایره انیبل کنیم در قسمت پنجره پایین هم بر شما فعال میشه و از این قسمت شما مین گزینه شماره 5 یعنی allow local admin to choose setting این انتخاب میکنین. به این معنی که این شما مطابق دلخواه خودتان، یعنی هر وقت که شما خواستین ویندوز رو اپدیت بکنین در اون زمان ویندوز شما اپدیت شود. این گزینه انتخاب میکنین و این اپلای میگیم و اوکی. بعد از این کلوز میگیم و حال میایم دوباره در قسمت ویندوز و تایپ میکنیم در قسمت سرویسز و این انتخاب میکنیم. خب بعد از این قسمت که پنجره باز شد میایم و گزینه گزینه ویندوز اپدیت پیدا میکنیم. دبلیو از قسمت کیبوردتان فشار بدین و در قسمت پارت دبلیو بین ویندوز اپدیت از قسمت ما پیدا میکنیم. میایم پایین ممکن در قسمت آخر باشه. بله در قسمت بالای ویندوز اپدیت دبل کلیک میکنیم. بعد از قسمت استارتاپ تایپ از قسمت مانوال یعنی به شکل خودکار است، شما ایره من از قسمت غیر فعال میکنین disabled بالش کلیک میکنین و ایره اپلای و اوکی میگین. بعد از اینکه شما از دو قسمت ویندوز اپدیت را غیر فعال کردین، حالا تا وقتی که شما نخواستین ویندوز تان اپدیت شود تا وقت ویندوز شما اپدیت نمیشه، به شکل خودکار ویندوز اپدیت نمیشه. خب اگر قسمت استارت منو هم میایم و بالای ستینگز کلیک میکنیم، میایم در قسمت اپدیت اند سکیوریتی هم بریم. خب از این قسمت ببینید اینجا هم گفته که some settings are managed by your organization. به این معنی که شما خودتان تغییرات در قسمت ویندوز اپدیت ایجاد کردید. حالا کامپیوتر به شکل خودکار ویندوز شما را اپدیت نمیکنه. تا که شما از این قسمت خودتان چک فور اپدیتس نگین تا وقت ویندوز شما اپدیت چک نمیکنه و وقتی که چک نکنه به این معنی که اپدیت انستال هم نمیکنه. هر وقت که شما خودتان خواستین ویندوز تان اپدیت شود، من از این قسمت چک فور اپدیتس میگین، در غیر از او غیر فعال است. خب این هم بود ویدیویی که چطور میتونید شما ویندوز اپدیت را به شکل دائم غیر فعال بکنید و تا اینکه شما خودتان نخواستین ویندوزتان اپدیت نشن. اگر ویدیوی ما مورد پسندتان قرار گرفته لطفا ویدیوی ما را لایک نمایید، لینک را همراه با دوستانتان شریک سازید و فراموش نکنید که کانال کیهان تک را سابسکرایب نمایید و از قسمت بل آیکن گزینه آل را فشار بدهید تا از ویدیوهای بعدی ما هم
با خبر شوید. و همچنین ما در قسمت چنل کیهان تک گزینه ویدیوهای شورت یا ویدیوهای کوتاه هم پیدا کنید که شما ویدیوهای جالب و تکنیک‌های بهتر کامپیوتر را از طریق هم میتونید که فرا بگیرید. فراموش نکنید از قسمت پلیلیست و ویدیوهای ما رو هم چک کنید.